سلام و درود به شما بینندگان عزیز سیمای آزادی، یاران و همیاران تلویزیون ملی ایران، به خصوص همراهان همیشگی پیک شادی. من هم خدمت شما سلام عرض می کنم و به سهم خودم از محبت‌های شما و لطف شما همیاران سیمای آزادی تشکر می کنم. خب مهران، بریم سر برنامه که وقت تنگ. کجا بریم؟ من سوال دارم، تازه سوال فنی هم دارم. بفرمایید. یه چند جمله از روزهای اخیر عظما رو بشنویم تا بعد من سوالم رو بپرسم. اما امام راه تبیین رو پیش گرفت، به اینجا رسید. این راه امروز هم ادامه داره. من چی میخوام بگم؟ من میخوام بگم امروز بار جهاد تبیین بر روی دوش شما مده هاست. امروز شما هستید. آقا سوال اینه که این خامنه‌ای که میگه جهاد تبیین، روزه جهاد تبیین میخونه، هیچ وقت خودش این جهاد تبیین رو تبیین نمیکنه. بابا بالاخره چیه این جهاد تبیین که این میگی جهاد تبیین؟ ببین، تو خیلی انتظار داری اینکه خامنه‌ای بدبخت هم به تو رئیس جمهور انتخاب کنه، هم بیاد انتخاب کنه که کسایی برن تو استبل ولایت، هم مدیریت کنه چجوری پول پلر برسونن این ور اون ور دنیا و جنگ افروزی کنن و اینو بکشن و تروریست را بندازن. مگه چند تا دست داره؟ چند تا دست، یه دونه هم دست که بیشتر نداره. خب این کارو گذاشته رو دوش مداها و نوچه‌های خودش. نگاه کن ببین اینا هم دارن انجام میدن. نه نمونهشو نگاه کن. برید بگید که خوبتون بیاد جلو، لشکری که من میبینم خوب نداره. چی دیدی تو خودت که من نمیبینم؟ ای ازرقه شامی پس تو بیچاره، صد تا دشمنو مخلفم میکنم. خوب دوشاتو واکن تا نگم دوباره، هرکی چپ نگاه کنه پاشو قلم میکنم. بله، خامنه‌ای گفته بود این مده ها بار جهاد تبیین رو بذارن رو دوششون، ظاهرا بارش سنگین بوده، له و لوردهشون کرده اینجوری. تازه کجاشو دیدی این قسمت مده هاش؟ ادامهشو ببین. شنبه 16 آذر 1398 عملیات توپ اندازی با آمریکا. عملیات توپ اندازی. عملیات توپ اندازی. عجب، از انتقام سخت رسیدن به عملیات توپ اندازی. بله، منتها چون این استرس داشت و خوب تمرین نکرده و نتونست تو هدف بندازه. من پیشنهادم اینه یه بار تو خود بیت با سوژه زنده، خود خامنه‌ای که سیبل زنده استرسشو بتونه بگیره که اینجوری جلوی دوربین زایه نه قشنگ تمرین کنن، مانور کنن. بعد تازه سریال جهاد تبیین تموم نشده که ادامه داره، بعدیشو ببین. بازم هست. اگه اسرائیل و شیطان در تقابل با هم قرار بگیرن، ما طرف شیطان خواهیم بود. گل به خودی بود که ببین الان شیطان اینو ببینه میگه والا این کارهایی که عظما میکنه به ذهن منم نمیرسه، اصلا من باید بیام پیشش آموزش بگیرم. یه مدل از کارهایی که خامنه‌ای کرده که شیطان جلوش سختاره شده اینه که تابوت چرخونی رو به وسیله دخترای دبستانی انجام داده، مراسم تابوت چرخونی. بله. اینجا دیگه جهاد تبیین رد میکنه، وارد فاز جهاد ننگین میشه. واقعا فکر نمی کنم شیطانم به این بیشرمی و وقاحت و قسی القلبی باشه. حالا تو واکنش خود والدین این دانش آموزا رو حدس بزن، یک نمونهش ببینید این والدین این دانش آموزا از این کار کری چی میگن. من چند روز پیش نوام اومد، دختر نوه پسریم اومد، من گفت ماما جون تو مدرسه ما جنازه آوردن که مثلا اینا شهیدن. تو ابتداییه، نوام کلاس 4 و اون یکی نوام که آبجیش میشه کلاس 2 که میگه جنازه آوردن که مثلا ما این جنازه رو تو مدرسه بچرخونیم و با عنوان شهید و شعار و از این حرفا. میگه مامان جون به خدا 2 تا دختره تو کلاس اول یکیشون خیلی حالش بد شد و بیهوش شد و اون یکی هم همش داشت گریه میکرد از ترس خودش، ترسیده بود به شدت.
بله. حالا خروجی این جهاد تبیین چیه؟ یعنی ته خطش میخوان چه غلطی بکنن با این جهاد تبیین؟ خروجی جهاد تبیین تو نظام خامنه اینه که تازه مشکل اصلی میاد رو. مشکل اصلی چیه؟ کلیپ رو ببین، چون هر چی بگم کم گفتم سرش. همه دارن، حضرت آقا یکتا دار. خیلی دوستشون دارم، خیلی دلم میخواد برم ببینمش، خیلی دلم میخواد برم ببینمش، ولی نمیتونم. خیلی زیاد دوست دارم از نزدیک ببینمشون، خیلی زیاد آرزو دارم، یه چند بارم خوابشو دیدم ولی متاسفانه هنوز میسر نشد. اگه خدا حفظتون بکنه، شما اگه نبودین شاید مشکل اصلی اینه که الان خامنه‌ای رو ندیدن. بله، چون که اینا که نوچه‌های خود رژیم مشکل آب که ندارن، نون که ندارن، هر موقع هم که خسته بشن میرن کانادا ویلا دارن، ساندیسشون هم براه، حقوق نجومی نه یکی، هیچ کاری نمیکنن، تو 20 جا اسمشون تو کارگزینی هست. مشکلشون فقط دیدن خامنه. فقط سوالم اینه، مگه این خامنه مثلا قرن هفتم زندگی میکرده مرده؟ خب هست دیگه، برو ببینش. هر موقع میخوای که اونم آماده است، مشتاق دیده شدنه، برو ببینش. البته مردم ایران جواب خامنه‌ای و این دجال بازی‌هاش رو خیلی قبل‌تر از اینها دادن. بابک، این مجسمه پاسدار قاسم سلیمانی رو یادته تو؟ یادمه، ولی اسمش مهران عوض شده دیگه. مجسمه قاسم سلیمانی نیست، اسمش از ایرادات ورزشگاه نقش جهان اصفهان. این اسمو تو گذاشتی روش؟ نه خدا، خود رژیم گذاشته. ببین، بخشنامه کرده فدراسیون فوتبال رژیم، نوشته طبق هماهنگی که با فدراسیون فوتبال داشتیم، بنابر این شد که ایرادات ورزشگاه نقش جهان را رفع کنیم. یکی از ایرادات اصلی همین بودن این مجسمه بوده. ای بابا اینو که میخواستن انتقام سختشو بگیرن، حالا چی شد؟ کارش به اینجا رسید که شد ایراد ورزشگاه. خب الان بسیجی که این عکسش رو برداشتن از وزارت خارجه، مجسمه‌ش هم که بعدش خب مثلا طرف میخواد بره با این سردار روده ها و اینها یه راز و نیازی کنه، کجا بره؟ برای اونجاش هم فکر کردن، میره پای مایتابه وای میسه، رابطه میزنه. نگاه کن، ساشواشم در حال قولیدن. یک رابطه گرم جوشان داغ که آخرش هم پیشنهاد میکنم قبل از اینکه برن پای مایتابه برن سر قبر پاسدار سلیمانی که چون سنگ قبرش رو عوض کردن، سنگ قبر جدید انداختن. اینها قاسم سلیمانی فرزند حسن، ترکیبات گوشت، سیب زمینی، پیاز، تخم مرغ، نمک، فلفل، ادویه به مقدار لازم. خیلی عالی، خیلی تولید به مصرف دیگه. ببین مهران، درسته که دشمنای نظام زدن قاسم سلیمانی رو کتلت کردن، یک بند انگشت بیشتر ازش چیزی نمونده، اما فکر نکنی که داستان تموم شده. الان با سیستم دانش بنیان رفتن یه آدم پیدا کردن شبیه قاسم سلیمانی، اسمش از بدل قاسم سلیمانی، اونم همینطوری میچرخونن تو این مجلس. تو مجلس نمونهش مجلس پاسدار ترکیده سید رضی هست، این یارو پاسدار تو سوریه منفجر شد، که این پاسدار هم دور این یارو بدله جمع شدن، هر کر میخندن. بعد میگم بابا مجلس ختم یارو منفجر شده از این هر کر خنده چیه؟ نگاه کن. یعنی دشمنان فکر بدل قاسم سلیمانی نکرده بودن. نه. حالا خوبه اینا گفتن بدل قاسم سلیمانی، چون از این آخوندا بعید نیست این دفعه برگردن بگن قاسم سلیمانی زنده شده برگشته، مثل زمان جنگ بود یه 7-10 تا از این امام زمانای قلابی پیدا کرده بودن. البته اینو نمیگن، چون قاسم سلیمانی برگه بگن زنده است دوباره میزننش. ببین من پیشنهادم اینه، حاجی زاده که موشکسازی رژیمو میکنه، موشکسازی خامنه ای رو، بره تو ساخت و ساز بدل که جلو بیفته، چون ممکنه هی پاسدار بزنن دیگه، نرم بعد مرگ پاسدار دنبال بدل آماده باشه، مرد بدل رو بدن تو قرار زمینه شندی، یه بدلم برای خودش بسازه.
خب این بار من میخوام بگم. بریم سراغ کامنت یه جمله ای. کجا کامنت؟ یعنی میخوای قطار دستاوردهای رئیسی رو ول کنی همینجوری به امان خدا بری کامنت؟ من هر هفته ول میکنم، تو این قطار ورم داری میری تو استودیو. خود رئیسی هم ول کرده فکر کنم. بابا دستاورد جدید داره، ندیدی هر هفته دستاورد جدید قطار رو نگاه کن. مثل معین خب اگر بخوام برگردن ایران خب اجازه فعالیت دارن برنامه. حالا اجازه فعالیت کار بعدیه، بو بحث حضورشون در ایران هیچ مشکلی نداره، اونم طبق قوانین انجام میشه. هر کاری در مورد هر فردی در ایران انجام میشه قانون دیگه، قانون حاکم. بله این دیگه وعده سر خرمن نیست، وعده زیر خرمنه. میگه فلان خواننده بیاد ایران، وقتی اومد حالا راجع به مراحل قانونی صحبت میکنه. اولا به یارو باید گفت بذار اون خواننده هایی که قبلا اومدن تو ایران کنسرتاشون تموم شه که این جدید بیاد، آلبوماشون در بیاد، سالونا ترافیک نشه. سالن نداری برای کنسرت؟ سالن نداری بابا. تو مملکتی که ساز رو سر نوازنده میشکنن، تو تلویزیونشون ساز نشون نمیدن، گلدون میذارن جلوی ساز. این یارو اومده نه سلبریتی های خودشون یکی یکی ممنوع تصویر شدن، سلبریتی که خودشون تولید کردن یکی یکی ممنوع تصویر میکنن. تو ایران نمیذارن نفری که واسهشون ترانه میخونه کنسرت بذاره، بعد میخوان یکی رو بیارن تو اینجا کنسرت بذاره. ولی اینایی که من گفتم اضافه بود. این اصلا نیاز به کامنت نداره. یکی از مهره‌های باند مغلوب از این دونه درشتاشون یه کامنت داده که از کامنت‌های من زیر اون کامنت نگاه کن. یه رفیقی داشتیم میگفت تو روستای ما یه آقایی بود معروف بود به آقای موتورساز، میگفت من موتور تعمیر میکنم، همه نوع تعمیر و اینا. یه روزی یکی موتور یکی از این روستایی‌ها خراب شد، بردش پیشش و این آچار اینا رو برداشت و همه پیچ مهره موتور رو باز کرد و گذاشت زمین و گفت تا اینجاشو من بلد بودم. حالا این آقای معین یه وقتی بلند نشه بیاد ایران، این آقای وزیر ارشاد تا همونجاشو بلده ها، بقیهش به اون ربطی نداره. بسیار خب حالا بریم سراغ کامنت یک جمله‌ای. بفرمایید. این یکی از معجزات امام گور به گور شده است. عکس تاریخی آورده. بله عکس تاریخی که سماور برقی رو داره با کبریت روشن میکنه. میگن همینجا بود که گفت نه غربی نه شرقی لکن سماور برقی. بله این تو کتاب صحیفه‌اش هم هست به عنوان یکی از فرازهای کتابشه. خیلی خیلی متشکریم از این که همراه ما بودید و تا دیدار بعد خدا نگهدار همگی. شاد و سرفراز باشید.